من ذاتاً جزو اون گروهی از موسیقیدان ها هستم که به هیچ وجه جهت و جبهه خاصی در برابر سایر موسیقی ها ندارم. من خودم خیلی وقتها در آثارم، در یه اثری که از من میشنوید، یه دفعه یه بخشیش احساس بکنید موسیقی جزه، در حالی که من فقط جز رو میشنوم، تکنیکلی آنچنان باهاش آشنایی ندارم. خیلی وقتا وارد موسیقی سنتی ایران میشم، خیلی وقتا وارد موسیقی پاپ میشم. خب رپ کاملا از روش کاری من دوره، برای اینکه احتیاج به یک سری گوینده، خواننده و مسائل دیگه هم داره. من تا حالا تجربه نکردم کارم رو با موسیقی رپ، اما من نسبت به هیچ کدوم از این موسیقی ها بدبین و یا اصلا اونها رو دور از ذهن نمیدونم. یعنی هیچ نوع جهت خاص منفی نسبت به اینها ندارم، بلکه فکر میکنم در یک جامعه ما به تمام این بخش ها، به این ژانرها، به این گونه های موسیقی نیاز داریم. چون یادتون باشه موسیقی سمفونیک، موسیقی کلاسیک چند درصد مردم خواهانش هستند؟ امروز در تمام دنیا شما بگردید، در 7 میلیارد جمعیت کره زمین، شاید جمعاً 100 میلیون آدم پیدا کنید که عاشق این موسیقی هستند. چند درصد جمعیت کره زمین میشه؟ موسیقی اصلا کلاسه شده است، در یه طبقه خاصی جا داره. پس ما بایستی مردم رو از طریق موسیقی های بخصوص عامیانه، فکر نکنیم موسیقی پاپ موسیقی تازه پیدا شده، تافته جدا بافته است. ما شانسون‌های فرانسوی، آوازهای فولگری که در طول تاریخ در اروپا داشتیم، پایه همین موسیقی‌های پاپ امروزی هستند و اینها یواش یواش به مذهب، به کلیسا، به مجلس، به آثار مجلسی موسیقیدان‌ها تغییر مسیر دادن و در اونجا کانالیزه شدن به شکل قالب بندی شده و آکادمیک شده، به گونه‌ای که حالا بهش گفتیم این یک سوناته، این یک سمفونیه، این یک کنسرتوست، این یک پرلوده، این عرض کنم بخوام یک سویته و الا همش نغمه‌های یا مذهبی یا غیر مذهبی بوده که در بین مردم رایج بوده. بنابراین موسیقی پاپ رو اصلا دست کم به نظر من نباید گرفت. اما صرفاً به اون پرداختن، صرفاً به موسیقی رپ پرداختن، صرفاً به موسیقی سنتی ایرانی پرداختن، صرفاً به موسیقی کلاسیک و آکادمیک، اون که من دارم کار میکنم، پرداختن، به نظر من اشتباهه. جذابیت هنر و به خصوص موسیقی در سرزمین‌های دنیا اینه که به تمام این گونه ها پرداخته شده. یعنی سفره است مملو از غذاهای مختلف، الوان، رنگ‌های مختلف، سبزی پلو، لوبیا پلو، عرضم به خدمتتون مرصع پلو، چلو کباب، چلو خورش، جوجه کباب، همه چی اونجا حاضره. حالا این اغذیه رو من که میرم سر میز از هر کدوم که دوست دارم برای خودم میکشم و هیچ اشکالی نداره که من امروز جوجه کباب میخورم، فردا چلو خورش قرمه سبزی. بنابراین امروز من میتونم توی خونم، شما ممکنه بعضی وقتا وارد اتاق من بشید و ببینید من دارم یه تیکه موسیقی پاپ گوش میدم. ممکنه فردا یه کار سنتی ایرانی گوش میدم. کار من اینا نیست، ولی من خیلی وقتا میشنوم. وقتی میشینم تو ماشین موسیقی لایت و سبک گوش میدم. من حتی به هنرجوام گاهی اوقات توصیه میکنم موسیقی کلاسیک هنگام رانندگی گوش نکنید. میگن چرا؟ میگم برای اینکه موسیقی کلاسیک ذهن میبره و شما اینقدر حواستون گاهی اوقات جذب موسیقی میشه، چون برای خود من اتفاق افتاده که ممکنه تصادف کنید. من 20 و اندی سال پیش که تصادف هولناک داشتم، شبانگاه توی بزرگراه صدر اینقدر داشتم به موزیک کومیتاس گوش میکردم و فکر میکردم که مانع جلوم ندیدم و رفتم دادم به مانع. ماشین و خودم مدت‌ها داغون بودیم و من متوجه شدم که به خاطر این بوده که من توجهم به موسیقی داخل ماشین بوده. میگم در ماشین وقتی میخواید موزیک گوش کنید، موسیقی ساده و روان گوش کنید که زیاد ذهنتون رو به خودش مشغول نکنه. من خودم هر وقت تو ماشین هستم دلم میخواد موسیقی سبک و روان از این ترانه‌های خیلی عامیانه و ساده پخش بشه برام. برای همینه که من همه این گونه ها رو در موسیقی میپذیرم و قبول دارم و براشون احترام قائلم. ولی
100% تکیه نمی‌کنم به اینکه همیشه ما روی یکیش باید کار بکنیم. میگم از همش باید استفاده خوب بشه.